معرفی 32 فیلم ترسناک توی این ویدیو. دوستان سلام، بعد مدت‌ها بالاخره برگشتیم و دلم واسهتون خیلی تنگ شده بود. بدون معطلی میریم واسه ادامه ویدیو. بعضی فیلم‌ها فقط میترسوننت، ولی بعضیا کاری میکنن که بعد تموم شدنش هم جرئت نکنی که هیچ جا بری. و چیزی که قراره توی این ویدیو ببینین دقیقاً از همون مدلاست. از عروسیایی که وسط شب عروس رو شکار میکنن تا شهری که انگار خود جهنم قورتش داده. این لیست با هیچ احد و ناسی شوخی نداره. پس چراغا رو خاموش کن و هندزفری تو بذار و اگه وسط ویدیو ترسیدی حداقلش لایک یادت نره، چون من برای پیدا کردن این فیلم‌ها احتمالاً روحمو فروختم. دیابولیک. وقتی که آدم ناامید میشه همون لحظه بهترین طعمه برای تاریکیه. یه زن دنبال درمان و معجزه است، دنبال چیزی که زندگیشو نجات بده، ولی چیزی که پیدا میکنه یه جادوگر نفرین شده است که میخواد بدنشو تبدیل کنه به ظرف قدرت شیطانیش. و راستشو بخواین این ایده هنوزم جواب میده، چون ترس واقعی فیلم اون لحظه‌ایه که شخصیت اصلی کم کم حس میکنه کنترل خودش رو داره از دست میده. فیلمای تسخیر اگر روی فضای روانی خوب کار کنن میتونن حسابی ترسناک بشن. اون حس دیگه خودت نیستی همیشه ترسناکه و خیلی جواب میده. Eye for an eye. Remember you're dreaming. Remember you're dreaming. Remember you're dreaming. بعضی وقتا فقط یه صحنه کافیه تا زندگیت برای همیشه خراب بشه. آنا بعد مرگ پدر و مادرش میره فلوریدا پیش مادر بزرگش. سعی میکنه دوباره زندگی عادی داشته باشه، ولی بعد یه خشونت وحشتناک میبینه و از اون لحظه حس میکنه که گیر افتاده. فیلم روی پارانویا و حس تحت تعقیب بودن شکل میگیره. اون ترسی که باعث میشه دیگه نتونی به کسی اعتماد کنی. Hell House LLC Lineade. Of our Lord Jesus Christ. Are we gonna die in here? They're coming for you. بعضی خونه ها تسخیر شدن ولی بعضی ها انگار خود جهنمن. یه گروه تحقیق پرونده های حل نشده میرن داخل کارمایکل مانور، جایی که سالها قبل یه قتل عام وحشتناکی اتفاق افتاده و بعد از 4 شب همه ناپدید میشن. فقط فیلمایی که ضبط کردن باقی میمونه. این فرانچایز همیشه توی فاوند فوتیج از بقیه باهوشتر عمل کرده. اون حس یه چیزی ته تصویر تکون خورد هنوزم که هنوزه جواب میده و عمارت کارمایکل دقیقاً از اون لوکیشناییه که از همون ثانیه اول حس ترس بدی بهت منتقل میکنه. Don't enter. قانون اول فیلم ترسناک: اگه یه ساختمون متروکه اسمش وارد نشو بود واقعا وارد نشو. یه گروه ماجراجوی اینترنتی میرن سراغ یه هتل متروکه معروف، جایی که هم داستان روح داره هم شایعه گنج چند صد میلیون دلاری و خب معلومه که همه چی قراره به جهنم تبدیل بشه. فیلم خیلی روی فضای ترسناکش کار کرده، راهروهای تاریک، اتاقهای پوسیده، دوربینهای لرزون، ولی مشکل فقط روح‌ها نیستن. یه گروه دیگه هم دنبال گنجن و وقتی انسان‌های حریص به علاوه موجودات ناشناخته و همچنین فضای بسته رو با هم قاطی کنی معمولاً کسی زنده بیرون نمیاد. اگه تو جای اینا بودی برای 300 میلیون دلار وارد اون هتل میشدی یا نه؟ زیر ویدیو برام کامنت کن. Faces of Death. Come on. I dare you.
بدترین هیولاها همیشه واقعی ترینان. فیلم درباره زنیه که کارش بررسی ویدیوهای اینترنتیه. همون شغلی که باید بشینی ساعت‌ها محتوای خشونت‌آمیز ببینی و تصمیم بگیری حذف بشن یا نه. ولی یه سری ویدیو به دستش میرسه که انگار دارن صحنه‌های مرگ یه فیلم قدیمی رو بازسازی میکنن و کم کم مرز بین فیلم و واقعیت و جنون کامل محو میشه. چیزی که این ایده رو ترسناک میکنه اینه که خیلی دور از واقعیت نیست. اینترنت واقعا پر از چیزاییه که نباید ببینی و فیلم احتمالاً قراره روی همون حس کنجکاوی خطرناک بازی کنه. اون لحظه‌ای که میدونی نباید ادامه بدی ولی ادامه میدی. Business is booming. آیرون لانگ. One of the reasons. I just agree. This is important. Food, air. We need this, not just the COI, all of us. I just want to live. تصور کن که آخر دنیا رسیده، ستاره ها ناپدید شدن و تو رو داخل یه زیردریایی زنگ زده وسط اقیانوسی از خون قفل کردن. این دیگه فقط ترسناک نیست، این یه کابوس کامله. دنیای فیلم کاملا نابود شده، هیچ سیاره قابل سکونتی باقی نمونده، فقط یه اقیانوس خون روی یه ماه متروکه پیدا شده و برای بررسیش یه زندانی و داخل یه زیردریایی جوش میدن بدون پنجره واقعی و بدون راه فرار، فقط تاریکی و فشار و صدای فلز. چیزی که آیرون لانگ رو خاص میکنه اون حس خفقانه، اون حس ترس لعنتی که کم کم خوره میشه و میفته به جونت. توی بیشتر فیلم حتی نمیدونی که بیرون چی منتظرته و دقیقاً همینه که ترسناک ترش میکنه. این از اون فیلماست که اگه کارگردانی و صداگذاریش درست باشه میتونه تبدیل شه به یکی از بهترین تجربه های سال. There is too much at stake not to take calculated risks. Eden doesn't understand that. Is that so wrong? Why doesn't anybody else want that? کیلر وال. همه فکر میکنن که نهنگ قاتل قشنگه تا وقتی که وسط آب مستقیم بیاد سمتت. 2 تا دوست وسط یه تالاب دور افتاده گیر میافتن و یه نهنگ قاتل به اسم ستو شروع میکنه به شکار اونا. و چیزی که ترسناکه اینه که اورک‌ها واقعا فوق‌العاده باهوشن. یعنی با یه هیولای احمق طرف نیستی، یه شکارچی باهوش داره باهات بازی میکنه. سایکو کیلر. Open the gates. بعضی قاتلا فقط میکشن ولی بعضی انگار از جهنم اومدن. یه زن بعد از قتل وحشیانه شوهرش به نام افسر جین آرچر میره دنبال قاتلی که پلیس هنوز نتونسته گیرش بندازه، ولی هرچی بیشتر جلو میره پرونده عجیبتر میشه. قتلا فقط قتل نیستن، پر از نمادهای شیطانی و پیامهای مریضن و قاتل انگار همیشه چند قدم جلوتره. چیزی که فیلمو جذاب میکنه همون حس تعقیب بیپایانه، اینکه جین داره کم کم وارد ذهن یه آدم کاملا سادیستی میشه و بدتر از همه شاید حقیقت پشت این قتلا از خود قاتل هم ترسناکتر باشه. پست هاوس. I'm pretty sure that I saw something that night. Ngayon lang ako makakapanood ng silent film na ganito. بعضی فیلم ها نباید کامل شن. یه تدوینگر مشکلدار و دخترش دارن یه فیلم ترسناک صامت قدیمی رو بازسازی میکنن ولی وسط کار ناخواسته یه موجود باستانی رو آزاد میکنن و راستشو بخواین این ایده فوق العاده پتانسیل داره. ترکیب سینمای قدیمی، تصاویر صامت و یه موجود نفرین شده. اگر خوب اجرا بشه میتونه یکی از خاص‌ترین ترسناکای سال بشه. Panood ng silent film na ganito. Primate.
میمونا وقتی آرومن با نمکن، ولی وقتی عصبانی بشن عملا ماشین کشتارن. لوسی با دوستش میره تعطیلات هاوایی. همه چی آرومه تا وقتی که شامپانزه خانوادگی شروع میکنه رفتارهای عجیبی نشون میده و بعدش هم کاملا وحشی میشه. چیزی که فیلمو ترسناک میکنه اینه که حیوانای وحشی واقعا غیر قابل پیش بینی ان. این دیگه جن و روح نیست، یه نیروی فیزیکی خالصه که میتونه تیکه تیکت کنه و وقتی که وسط یه خونه گیر افتادی با یه حیوان فوق العاده و باهوش عملاً قراره که کابوس شروع بشه. Ready or Not 2. فقط تصور کن از یه خانواده روانی جون سالم به در بردی. فکر میکنی که همه چیز تموم شده. بعدش یهویی میفهمی که اون کابوس تازه مرحله اول بازی بوده. توی قسمت اول گریس با اون لباس عروسی خونیش تبدیل شد به یکی از خفن‌ترین فاینال گرل های چند سال اخیر، ولی این بار اوضاع خیلی مریض‌تر شده. گریس هنوز از شوک اتفاقات قبلی بیرون نیومده که میفهمه خانواده لودوموس فقط یه مهره بوده. پشت اون بازی مرگبار چند خاندان دیگه هستن که برای رسیدن به یه تخت قدرت حاضرن که همه چی رو سلاخی کنن و حالا گریس همراه خواهرش فیس وسط یه شکار انسانی جدید گیر افتاده. فرقش اینه که این بار فقط بحث زنده موندن نیست، بحث اینه که هر کی برنده بشه کنترل همه چی رو دست میگیره. چیزی که این فیلمو جذاب میکنه فقط کشت و کشتار و تعقیب و گریز نیست، اون حس هیچ جا امن نیسته. اینکه هر آدمی که میبینی شاید بخواد سرتو از تنت جدا کنه و راست همین ترکیب طنز سیاه و خشونت دیوونه‌وار رادی اور نات رو تبدیل کرده به یکی از سرگرم کننده ترین فرانچایزهای ترسناک جدید. کراکن. همه فکر میکنن که اقیانوس آرومه تا وقتی که یه چیزی از زیر آب بیدار بشه. یه زیستشناس دریایی میره روی مزرعه ماهی تحقیق کنه، ولی همزمان چند تا نوجوان به شکل وحشیانه‌ای کشته میشن و همه چی کم کم به اعماق اون اقیانوس لعنتی اشاره میکنه. حالا تصور کن زیر عمیق‌ترین آبهای نروژ یه موجود افسانه‌ای خوابیده باشه، یه هیولای عظیم با بازوهایی که میتونه کشتی و مثل قوطی له کنه. چیزی که کراکن رو جذاب میکنه اون ترس ناشناخته است، اینکه ته اقیانوس رو هیچکس کامل نمیشناسه و سینما وقتی میره سمت ترس دریایی اگر خوب اجرا بشه واقعا خفه کننده میشه، چون هیچ فراری عملا وجود نداره. Resurrection Road. Either you come here to kill me, I came here to send your ass to hell. وسط جنگ آدما یا قهرمان میشن یا هیولا. 6 سرباز سیاه‌پوست به رهبری یه برده سابق فرستاده میشن به یه مأموریت تقریبا انتحاری، نفوذ به یه قلعه وسط جنگلای آرکانزاس. ولی چیزی که میتونه فیلم خاص کنه فقط جنگ نیست، اون فضای ترسناک و وحشتیه که وسط جنگل شکل میگیره، چون تاریخ ثابت کرده که گاهی خود جنگ ترسناکتر از هر موجود ماورایی. Scream 7. گاست فیس هیچ وقت واقعا نمیمیره، فقط منتظر میمونه که یکی دیگه ماسکو برداره. سیدنی پرسکات سالها سعی کرد که از اون جهنم فرار کنه، یه زندگی جدید بسازه، آروم بشه. ولی این فرانچایز یه قانون داره، گذشته همیشه برمیگرده. این بار قاتل جدید دختر سیدنی رو هدف گرفته و این یعنی ما با یه سیدنی متفاوتی طرفیم. دیگه اون دختر فراری قدیمی نیست و آدمی که برای بچهش بجنگه ترسناکتر از هر قاتلیه.
اسکریم همیشه یه ترکیب خفن از اسلشر، معمای قاتل و طنز تلخ بوده و اگه این قسمت بتونه همون حس پارانویا و هیچکس قابل اعتماد نیست رو برگردونه، احتمالاً یکی از بهترین بازگشت‌های فرانچایز میشه. و خب بیاین قبول کنیم که حدس زدن هویت گاسفیس نصف لذت فیلمه. Send help. بعضی وقتا ترسناک‌ترین چیز توی طبیعت وحشی اون آدمیه که کنارت گیر افتاده. فیلم اول شبیه درام کاری ساده است. یه کارمند خسته و تأخیر شده کنار رئیس لوس و از خودرازیش گیر افتاده. بعدش یهویی هواپیما سقوط میکنه و همه چیز عوض میشه. اون کت و شلوارای گرون، اون پوزهای مدیریتی و اون قدرت الکی. وسط جنگل هیچ کدوم از اینا هیچ ارزشی ندارن. حالا این لیندایی که بلد زنده بمونه و کم کم شروع میکنه رئیسشو خورد میکنه. فیلم فقط درباره بقا نیست، درباره قدرت، تأخیر و فروپاشی آدماست. و راستشو بخواین این ایده که آدم سالها خشمشو قورت بده، بعد وسط جهنم طبیعت بالاخره کنترل کامل رو دست بگیره، خیلی پتانسیل روانی داره و قراره که اوضاع خیلی به هم بریزه. سیجین 8. ترسناکترین جرمگیری ها معمولا همونایی هن که از خونه شروع میشن. یه مردی مادر پیرشو میاره خونه و بعدش نیروهای شیطانی شروع میکنن که خونواده رو نابود کنن. فرانچایز سجین همیشه روی فضای سنگین، جنهای اسلامی و تصاویر غیرقابل پیش بینی کار کرده و برای همین خیلی‌ها واقعا باهاش ارتباط میگیرن، چون حس میکنی که این اتفاقات زیادی به فرهنگ و باورهای واقعی نزدیکن. شامان. وقتی که ایمانت شروع کنه ترک خوردن، تاریکی وارد میشه. یه مبلغ مذهبی میره یه منطقه دور افتاده توی آکوادور تا مردم بومی رو تغییر بده، ولی بعدش پسرش تسخیر میشه و کم کم خودش هم نمیدونه که ایمانش واقعیه یا فقط ترسه. این مدل ترسناکا وقتی خوب در بیان خیلی سنگین میشن، چون جنگ اصلی بین خدا و شیطان نیست، بین شک و باور انسانه. Silent Night, Deadly Night. With a glimmering axe, so lively and quick, I knew in a moment it must be Saint Nick. بابا نوئل قراره که هدیه بیاره، نه قتل عام. یه بچه قتل والدینش رو به دست یه آدم با لباس بابا نوئل میبینه و سالها بعد خودش همون لباس رو میپوشه، ولی این بار برای انتقام. این فرانچایز همیشه اون حس اسلشر کلاسیک مریض و عجیب رو داشته، اون ترکیب کریسمس و خشونت که به طرز عجیبی جواب میده. و راستشو بخواین هیچ چیزی ترسناکتر از این نیست که چیزی که باید حس امنیت بده تبدیل بشه به کابوس. سرب. بعضی رسمای قدیمی باید همون قدیم دفن می شدن. حنیف و ایستی بعد مرگ عموشون برمیگردن خونه خانوادگیشون، یه خونه قدیمی وسط ناکجا آباد. ولی مشکل اینجاست که عموشون انگار کامل نمرده و شبایی که سرب شروع میشه مرز بین دنیای مرده ها و زنده ها از بین میره. فیلم شدیداً روی فولکلور جاوه‌ای کار میکنه و این دقیقاً همون چیزیه که میتونه خاصش کنه. اون آیین نفرین شده‌ای که باید خاک قبر بخوری و اون روحی که مدام برمیگرده و اون حس لعنتی خانوادگی. همه چی بوی یه کابوس واقعی میده و تجربه ثابت کرده که بعضی از ترسناکترین فیلم‌های چند سال اخیر دقیقاً همین ترسناک‌های آسیایی بودن که از افسانه‌های محلی استفاده کردن. The Bride.
فرانکشتاین این بار دنبال قربانی نیست، دنبال عشقه و معمولا خطرناکترین هیولاها همونایین که احساس تنهایی میکنن. فضای فیلم توی شیکاگوی دهه 30 میگذره، یه شهر چرک و تاریک و پر از مافیا و فساد و آدمایی که خودشون از هیولاها ترسناکترن. فرانکشتاین خسته شده از فرار، خسته شده از تنها بودن. برای همین میره سراغ دکتری که بتونه براش یه همراه خلق کنه و بعدش برایت متولد میشه، دختری که از مرگ برگشته ولی خودش هنوز نمیدونه که انسان هیولاست یا یه چیزی بین این دوتا. چیزی که فیلمو جذاب میکنه اینه که فقط ترسناک نیست، یه جور تراژدی عاشقانه است. دو موجودی که نباید زنده باشن و سعی میکنن توی دنیایی که ازشون متنفره عشق پیدا کنن و کم کم داستان تبدیل میشه به هرج و مرج کامل. پلیس وارد میشه، مردم وحشت میکنن و انگار کل شهر آماده انفجاره. این فیلم از اوناست که احتمالاً بیشتر از جامپ اسکیر با فضای سنگینش میره زیر پوستت. The Mortuary Assistant. Experience was terrifying. اگه یه شب تنها وسط سردخونه اجساد کار کنی و یهویی یکی از جنازه ها چشم باز کنه چی کار میکنی؟ این یکی دقیقاً از همون ایده هاییه که ذاتاً ترسناکه، چون همه چی از همون اول حس اشتباه بودن میده. ربکا تازه کارشو توی مرده‌شورخونه شروع کرده، اونم توی شیفت شب و تنها بین جنازه ها. اولش فکر میکنه که فقط خسته است، صداها، سایه ها و اتفاقات عجیب، ولی کم کم میفهمه که قضیه خیلی مریض‌تره. اینجا فقط با روح و جن طرف نیستیم، با تسخیر، آیین‌های شیطانی و یه نیروی طرفیم که میخواد بدن ربکا رو مال خودش کنه. و چیزی که این فیلمو واقعا ترسناک میکنه اون فضای خفه کننده و بیمارشه، راهروهای تاریک، نور فلورسنت سرد و صدای جنازه ها. اصلا همین لوکیشن به تنهایی نصف کار ترسوندن مخاطب رو انجام میده. و اگه بازی اصلیشو تجربه کرده باشی میدونی که این داستان ظرفیت اینو داره که حسابی روان آدمو خورد کنه. سوکما. آینه ها ترسناکن چون هیچ وقت مطمئن نیستی که چیزی که توش میبینی واقعا خودتی یا نه. آرینی فقط میخواست با خانواده‌اش یه زندگی تازه شروع کنه، یه شهر کوچیک، یه خونه جدید و یه شروع آروم. ولی بعدش یه انبار مخفی پیدا میکنن و داخلش یه آینه قدیمی هست. از همون لحظه همه چیز شروع میشه، صداهای عجیب، سایه هایی که داخل آینه حرکت میکنن و حس لعنتی این که یه نفر داره از اون سمت نگات میکنه. اما داستان وقتی مریض سر میشه که معلوم میشه پیرزن مهربون و آروم خونه دقیقاً مرکز این کابوسه. اون نمیخواد بکشتشون، اون بدن آرینی رو میخواد. و راستشو بخواین ایده تعویض روح از طریق آینه اگه خوب اجرا بشه میتونه یکی از ترسناکترین ایده های ترسناک سال بشه، چون آینه تنها چیزیه که هر روز بهش نگاه میکنی و بعد از این فیلم احتمالاً دیگه تو آینه راحت نگاه نمیکنی. Kamu selamat. Ibu saya sudah terlambat. The Dreadful. بعضی آدما گذشتهشون رو دفن میکنن، بعضیا فقط فکر میکنن که دفنش کردن. فیلم درباره ان و مادر شوهرشه که دور از همه زندگی میکنه، یه زندگی سرد، ساکت و خفه کننده. ولی بعدش یه نفر از گذشته برمیگرده و دقیقاً همونه که همه چی رو نابود میکنه. این مدل فیلم‌ها معمولاً روی ترس روانی بازی میکنن، روی حس گناه، راز و رابطه‌های سمی و اسم فیلم دقیقاً حسشو منتقل میکنه. یه درد دائمی، یه اضطراب کشدار که ولت نمیکنه. They will pull you down to hell. The Whistler. Be careful. غم بعضی وقتا دروازه چیزای بدتریه. یه زوج بعد مرگ دخترشون یه مزرعه دورافتاده توی ونزوئلا بهشون میرسه و خب اگه فیلم ترسناک دیده باشی میدونی که هیچ ارثی توی جای دورافتاده‌ای خبر خوبی نیست. اونجا کم کم اتفاقات عجیب شروع میشه، صداها، حضورها، نیروهایی که انگار سالها منتظر بودن کسی برگرده. فیلم بیشتر روی فضای سنگین و روانی کار میکنه، روی آدمایی که خودشون از قبل شکستن و حالا یه نیروی تاریک داره از همون درد
تغذیه میکنه و راستشو بخواین این مدل ترس خیلی وقتا از جامپ اسکر بدتره، چون آروم آروم نابودت میکنه. The most horrible things you can imagine. Thrash. همه از طوفان میترسن، ولی مشکل وقتی شروع میشه که طوفان گرسنه باشه. فیلم با یه هاریکین درجه 5 شروع میشه، همه چیز نابود میشه، شهر زیر آب میره، آدما دنبال پناهگاه میگردن، ولی بعدش مردم میفهمن که آب فقط آب نیست، کوسه ها وارد شهر شدن و دقیقاً همین ایده باعث میشه که فیلم اون حس ترس خفه کننده رو بهت بده. تصور کن که برق قطع شده، خیابون زیر آبه، هیچ راه فراری هم نداری و یه چیزی زیر پاته که فقط منتظره که اشتباه کنی. فیلم خیلی روی بقا کار میکنه بچه‌ها، روی اون لحظه‌هایی که آدما بین نجات دادن بقیه یا نجات خودشون گیر میکنن. این مدل فیلم‌ها اگه خوب ساخته بشن از خیلی فیلم‌های جن زده ترسناک‌ترن، چون حس میکنی که ممکنه واقعا واسه خودت هم اتفاق بیفته. Bet you never saw this on Shark Week. The Yeti. Sorry. Did I wake you? طبیعت همیشه ترسناک نیست، مگه اینکه یه چیز قدیمی‌تر از انسان توی طبیعت منتظر شکار باشه. داستان از ناپدید شدن 2 نفر توی آلاسکا شروع میشه، هیچ ردی، هیچ توضیحی، فقط سکوت و برف. بعدش الی و مری و جونیور تصمیم میگیرن که برن دنبالشون. اشتباه بزرگشون دقیقاً همینجاست، چون هرچی بیشتر وارد اون طبیعت یخ زده میشن، بیشتر حس میکنی که انگار خودشون دارن وارد قلمرو یه شکارچی میشن. و چیزی که فیلمو خیلی جذاب میکنه اینه که یتی رو فقط یه هیولای گنده برفی نشون نمیده، انگار یه موجود باستانیه، یه چیزی که سالها اونجا بوده و حالا بیدار شده. اون حس تنهایی وسط برف، اون سکوت مرگبار، اون ترس از این که یه چیزی داره نگات میکنه، اگه درست در بیاد میتونه که یه شاهکار تمام عیار رو براتون بسازه. Twisted. You're a monster. کلاهبردار بودن خیلی باحاله، تا وقتی که سر آدم اشتباهی کلاه بذاری. 2 تا جوون دارن خونه هایی که مال خودشون نیست و به مردم میفروشن و اسکمشون عالی پیش میره، تا وقتی که میرن سراغ یه خونه که صاحبش یه راز خیلی تاریک داره و از اونجاست که بازی برمیگرده سمت خودشون. For you, I'm prepared to make an exception. The Strangers Chapter 3. بعضی قاتلا دنبال پولن، ولی بعضیاشون دنبال انتقامن. ولی The Strangers فقط میکشن چون دلشون کشتن میخواد و همینه که ترسناکترشون میکنه. مایا بعد اتفاقات قسمت قبل عملا نابود شده، نه فقط جسمی بلکه روانی. اون تنها بازمونده این کابوسه. ولی مشکل اینجا اینه که زنده موندن همیشه به معنی نجات پیدا کردن نیست. فیلم کم کم مایا رو هول میده سمت تاریکی، جایی که دیگه نمیفهمی شکار چیه یا خود شکاره. و چیزی که این قسمت رو خطرناک میکنه اینه که قاتلا این بار انگار دارن بازی میکنن، انگار میخوان مایا رو تبدیل کنن به یکی از خودشون. اون ماسکای بیرو، اون سکوت لعنتی، اون حس این که یکی داره از دور تماشات میکنه، همه اینا هنوزم که هنوزه کار میکنه. و اگرم که نصف شب تنهایی این فیلمو ببینی، بعدش هر صدایی که توی خونه بیاد از ترس قراره که سکته کنی. اگه تا اینجای لیست یه فیلم پیدا کردی که قطعا میخوای ببینی، همین الان سابسکرایب کن، چون ادامه لیست تازه داره ترسناکتر و جذابتر میشه. "28 years later, the Bone Temple". توی دنیای 28 روز هیولاها فقط آلوده ها نیستن، خود آدما خیلی وقتا بدترن.
این قسمت انگار بیشتر از ویروس روی فروپاشی انسانیت تمرکز کرده. اسپاک برای زنده موندن وارد یه فرقه خشن میشه، گروهی که با ترس آدما رو میشکنن و دوباره میسازن و همزمان یه دکتر داره روی یه ویروس تحقیق میکنه، تحقیقی که شاید دنیا رو تغییر بده یا اینکه نابودش کنه. چیزی که این فرانچایز رو همیشه خاص کرده فقط زامبیا نبودن، اون خشونت وحشی و واقع گرایانه آدما بود، جایی که دیگه مرز بین نجات و هیولا شدن کاملا از بین رفته. بلک بلاد. بعضی نفرینا فقط خودتو نابود نمیکنن، کل نسلتو میخورن. رینا و پرام فقط یه بچه میخوان، ولی هر بار که رینا باردار میشه بچه رو از دست میده. بعدش میفهمن که یه جادوی سیاه قدیمی روی خون و نسل خانوادگیشون افتاده. یه موجود شیطانی به اسم گیسی رنگ داره نسلشون رو قطع میکنه. و اگه راستشو بخواین، فیلمایی که روی نفرینای خانوادگی و جادوی محلی کار میکنن معمولاً حس خیلی واقعی تری دارن، چون انگاری ترس از بیرون نمیاد، از داخل خون خودته. Return to Silent Hill. سایلنت هیل جایی نیست که پیداش کنی، جایی که وقتی روحت نابود شد صدات میکنه. جیمز یه نامه دریافت میکنه از زنش که مرده و همین یه جمله کافیه که دوباره برگرده به شهری که هیچ آدم سالمی نباید برگرده سمتش. سایلنت هیل هنوز همون کابوس مه‌آلود لعنتیه، خیابونای خالی، آژیرهای جهنمی و موجوداتی که انگار مستقیم از عذاب وجدان انسان ساخته شدن. ولی ترس واقعی فیلم هیولاها نیستن، خود جیمزه. هرچی بیشتر دنبال مری میگرده بیشتر وارد فروپاشی روانی خودش میشه. مرز بین واقعیت، گناه و توهم کاملا نابود میشه. لی کورونینز The Mummy. همه فکر میکنن که ترس مومیایی یعنی بانداژ و مقبره و طلسمای قدیمی، ولی ترس واقعی وقتی شروع میشه که یه نفر بعد 8 سال از مرگ برگرده خونه. دختری خبرنگار وسط بیابون ناپدید میشه بدون هیچ رد و نشونه ای. 8 سال میگذره، خانواده‌اش عملاً نابود میشن. غم، عذاب وجدان و امیدی که کم کم مرده. و بعد یه روز دختره برمیگرده، ولی مشکل اینجاست که اون چیزی که برگشته شاید دیگه واقعا دخترشون نباشه. و هانستلی همین ایده به طرز وحشتناکی قویه، چون فیلم به جای اینکه فقط بره سمت یه هیولای کلاسیک مومیایی داره روی حرور روانی و خانوادگی بازی میکنه. تصور کن کسی که سالها عزادارش بودی دوباره جلوی در خونه ظاهر بشه، همون چهره و همون صدا، ولی یه چیزی داخلش اشتباه باشه، یه چیز غیر انسانی. و اگه لی کورونین همون کاری که با ایول دد رایز کرد اینجا تکرار کنه، احتمال زیاد با یه فیلمی روبرویم که هم بروتاله هم شدیداً غیر قابل پیش بینی. اون مدل ترسی که آروم شروع میشه و بعدش یهویی تبدیل میشه به یه جهنم کامل. خب اینم 32 فیلم ترسناکی که قرار خواب از سرت بپرونن. بعضیاشون شاید شاهکار باشن، ولی یه چیزی مشخصه: سالهای آینده برای طرفدارای ژانر وحشت سالهای پر از ترس و خشم و خشونت. حالا تو بهم بگو کدوم فیلم بیشتر از همه ذهنتو درگیر کرد؟ کدومش واقعا پتانسیل داره که تبدیل شه به کابوس سال؟ اگه ویدیو رو دوست داشتی لایک و سابسکرایب یادت نره و این ویدیو رو برای اون دوستی بفرست که ادعا میکنه هیچ فیلم ترسناکی اونو نمیتونه بترسونه. بذار ببینیم بعد از این لیست هنوزم همینو میگه یا نه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.